صفورا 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 وای کجا رفتی؟ وای زود باش دیگه. چشم. صفورا این همه صدات کردم صدامو نمیشنوی یعنی؟ خانم هنوز بادکنک ها موندن. زود بیا وسیله داری؟ چسب داری یا نه؟ بله باشه هر وقت گفتم بده باشه؟ خیلی خوب. چی کار میکنی؟ اینجا چه خبره؟ چسبو بده. با تو هم هوری میگم اینجا چه خبره؟ این کارا برای چیه؟